سلام دوستای عزیز. امروز با یه آموزش کامل و کادبردی در خدمتتون هستم که قراره بهتون یاد بدم که چطور با پورتال کار کنید، چه برای خرید، چه فروش و چه برای مدیریت حساب. اول از چنل حالا میتونید وارد لینک پورتال بشین. حالا من قسمت توضیح میدم مراحلشو که چه شکلی باید باش کار کنیم: پورتفایل، سیزن، مای گیفت و استور. اولین بخش از پورتفایل شروع میکنیم. نکنین اینجا یه پورتفایل کلی به شما نمایش داده میشه. این بالا بخش کانکت ولت هست. اینجا میتونین کیف پولتون رو متصل کنین، میتونین دپوزیت انجام بدین، هم واریز به حساب، و یا میتونین برداشت بزنین. برای اتصال به کیف پول وقتی که کانکت رو بزنین، تون کیپر، مایتون، تون ها و سایر کیف پول های دیگه رو میتونین متصل کنین و استفاده کنین. حالا من تون کیپر استفاده میکنم. اینجا کیف پول رو متصل میکنیم. اوکی. این بخش اتصال کیف پول که چه شکلی کیف پولمون رو متصل کنیم. بخش بعدی، این قسمت بخش زیر مجموعه گیری. اگه اینوایت فرند رو بزنین، لینک دعوت رو به شما میده، میتونین کپی کنین. حالا میتونین واسه دوستاتون ارسال کنین و از خرید فروش اونم کمیسیون دریافت کنین. این بخش پورتفایل چیز خاصی دیگه هم نداره. خب بریم واسه یه بخش بعدی، بخش سیزن. خب نگاه کنین، بخش سیزن هنوز کامینگ سونه و چیز خاصی به ما ارائه نده و فقط میتونیم مثلا با انجام یک سری تسک‌ها توکن خود پورتال رو دریافت کنیم. مثلا جوین شدن به چنل خود پورتال 200 تا توکن خودش مثلا میده، یا مثلا دعوت یک دوست 250 توکن خودش میده، یا مثلا خرید و فروش و حالا مثلا اد گیفت و برداشت گیفت. خب بریم واسه یه بخش بعدی. بخش اصلی که ما باش کار داریم بخش مای گیفته. همین قسمت میکنین قسمت اد. اگه اد رو بزنین، حالا گیفتی اگه داخل پورتفایل داشته باشین میتونین اضافه کنین، و یا اگه گیفتی داخل پورتال داشته باشین از این قسمت میتونین برداشت کنین، و یا اگه میخواین گیفتی رو بفروشین، قسمت سل که بزنین میتونین گیفتی که دادید رو اینجا مینت کنین واسه فروش و بفروشینش. این قسمت سندم واسه انتقاله. مثلا گیفتی که خریدیم میخوایم به یه پورتفولی داخل تلگرام انتقال بدیم، سند که بزنیم میتونین آیدی اون شخص رو وارد کنین و انتقال انجام بدیم. این از این بخش. قسمت آفر، اگه شما گیفتی رو از طریق آفر خریده باشین تو قسمت رسید به شما نمایش داده میشه، و اگه آفر فعالی داشته باشین، یعنی واسه یه گیفتی شما یک درخواست قیمت و آفری پیشنهاد داده باشین، تو این قسمت به شما نشون میده. و مای اکتیویتی هم که مشخصه، تراکنشایی که انجام دادین، خرج و فروشایی که انجام دادین، کامل اینجا به نمایش داده میشه. خب بریم واسه یه بخش آخر یا بخش همون استور. بخش استور اینجا نمای کلی از بازار داره به ما نشون میده. کسایی که گیفتایی که دادن داخل پورتال مینت میکنن واسه فروش و دادن اینجا خرید و فروش انجام میدن، از این بخش به ما نشون میده. اگه بخش کالکشن رو بزنیم، کالکشن اینجا دسته‌بندی شدن، مثلا کالکشن پلاش پپر یا مثلا لوت بگ. کالکشن ها اینجا به ما نشون میده. ما میتونیم حالا بر اساس اون حجم سرمایه‌ای که میخوایم گیفت بخریم کالکشن خودمون رو انتخاب کنیم. حالا من سعی میکنم خرید و فروش انجام بدم که حالا بهتر متوجه بشیم. واسه یه اضافه کردن گیفت، اگه مثلا ما گیفتی داشته باشیم و بخوایم داخل پورتال اضافهش کنیم، از اون سپس باز اد گیفت رو میزنیم. وقتی که اد گیفت رو بزنیم اینجا منتقل میشیم به بخش پورتفایل خود پورتال. اینجا اگه بدین داخل خود بخش پورتفایلش، اینجا 3 نقطه رو که بزنیم زده سند گیفت رو بزنیم، و اگه گیفتی داخل پورتفایلتون هست و میخواین انتقال بدیم به پورتال واسه فروشش، اینجا زده مای گیفت که بزنین گیفتایی که داخل پورتفایلتون هست و اینجا نمایش داده میشه. مثلا من میخوام اینو بفروشم و انتقال بدم به پورتال، اینجا زده ترانسفر که بزنین میگه با پرداخت 25 تا استارت یا همون ستاره خود تلگرام میتونین گیفت رو انتقال بدین به پورتال. ما میگیم اوکی.
اینو که انجام بدین، اون گیفتی که حالا داخل پورتفولیوتون بوده منتقل میشه به خود پورتال. حالا مجدد ما میدیم داخل خود پورتال. خب حالا اگه بخش مای گیفت که بدین، اون گیفتی که ارسال کردین رو اینجا کامل نشون میده. خب بعد از اضافه شدن گیفت به پورتال، شما از این بخش میتونین گیفتی که آپلود کردین رو بفروشین. اینجا بزنیم رو گیفت. اگه بدیم پایینتر زده سل گیفت. سل گیفت رو اگه بزنیم، شما میتونین اینجا قیمت مد نظری که دادین رو مثلا مینتش کنین و بفروشین. مثلا 3 تن میتونین مثلا مینتش کنین برای فروش و خریدارتون رو بخره. و یا نه واسه فروش عجله دارین و میخواین سریع اون رو بفروشین، میتونین اینجا کویک سل رو بزنین و کسایی که قیمت آفر کردن واسه این گیفت، اینجا شما میتونید مشاهده کنید. مثلا این شخص 1.7 تن اینجا آفر گذاشته. شما میتونید اینجا مستقیم به خودش بفروشین و در جا تراکنش رو انجام بدین. حالا من اینو انجام میدم. خب بعد از زدن سل، تیک سل رو میزنیم و سل. اینجا همون لحظه گیفت فروخته میشه و حالا تون به حساب شما واریز میشه. حالا این بخش فروشش بود. و حالا بعد از اینکه اون گیفت ما فروختیم، ما میخوایم حالا این موجودی تون رو برداشت کنیم. ما اینجا رو موجودی تون اگه بزنیم، بخش کیف پول واسه ما نمایش داده میشه. ما میتونیم اینجا گزینه برداشت بزنیم و اون مقدار تونی که بابت فروش گیفت اینجا گرفتیم و میتونیم مستقیم به کیف پول ما اینجا برداشت بزنیم. مقدار وارد میکنیم و گزینه برداشت. وقتی که برداشت بزنیم، همون موقع تراکنش انجام میشه. حالا نهایت فکر کنم کمتر از 1 دقیقه با بشینه داخل کیف پول. ما اگه بریم داخل کیف پول نگاه کنیم، نشست همون لحظه. خب این تا اینجا بخش فروش و آپلود گیفت داخل پورتال بود. خب ما اینجا میخوایم تون واریز کنیم به حساب پورتال و از اونجا گیفت خرید کنیم. میایم بخش کیف پول، اینجا بخش دپوزیت رو میزنیم و مقدار تونی که میخوایم واریز کنیم اونجا مثلا وارد میکنیم. مثلا 1.6 واحد تن. ما این مقداری که میزنیم بعدش میزنیم دپوزیت. بعد اینجا تراکنشش رو انجام میدیم. خب انتقال انجام شد. یکم صبر میکنیم تا تراکنش انجام بشه. خب من ضبط رو متوقف کرده بودم تا این واریزش انجام بشه. خب بعد از اینکه تون وارد پورتال شد، ما حالا به مناسب با مقدار حجمی که داریم کالکشن رو از این قسمت انتخاب میکنیم. مثلا کالکشن لولوپوپ که حالا قیمتش 1.5 واحد تن هست. ما میتونیم این بزنیم. اینجا زده بای گیفت. با زدن بای گیفت ما میتونیم این گیفت رو مستقیم خریداری کنیم. خب حالا من خریدش رو انجام میدم. خب خرید انجام شد. بعد از اینکه گیفت خریداری شد، میایم تو بخش مای گیفت و اینجا حالا مجدد ما باز میتونیم اینجا گیفت رو مینت کنیم واسه فروش و بازم بفروشیمش و مثلا قیمت مد نظرمون رو بذاریم، مثلا 2 واحد تن یا مثلا 3 واحد تن. و یا میتونیم مستقیم اینو برداشت بزنیم به پورتفولیو تلگرام خودمون. ما میتونیم با زدن گزینه برداشت تو قسمت مای گیفت، میتونیم اینجا تو گیفتی که میخوایم سلکت کنیم، سلکت، و اینجا با پرداخت 1 تن ما میتونیم این گیفت رو به پورتفولیو خودمون منتقل کنیم. نگاه کنیم، گیفت به صورت مستقیم به پورتفولیو ما انتقال داده میشه.